سلام بچه‌ها، من مینام و امروز اومدم با هم دیگه یه آموزش جدید ببینیم. امروز قصد دارم که درست کردن این بند عینک رو به عنوان یه اکسسوری توی استایل بهتون آموزش بدم. البته شاید شما فکر کنین که خب بند عینک چه ربطی داره به در واقع خیاطی. من از اونجا که به همه کار هنری علاقه دارم، از این به بعد قصد دارم که کار هنری که ربط داره به استایل و لباس پوشیدن رو کم کم ویدئوهای کوچیک براتون به صورت آموزشی بذارم. امیدوارم که از این ویدئو هم استفاده کنید و ازش لذت ببرید. برای درست کردن این بند عینک به وسایل خیلی ساده و کوچیکی نیاز داریم. چند تا دونه مهره کریستالی، 1 متر نخ قیتونی نازک و 2 تا گیره عینک. پس بریم هم دیگه آموزشش رو ببینیم.